خونه خیلی هستن میان نمای آجر میبینن خب نمای آجر شروع کرده هم زشت شدن تغییر رنگ دادن، میگه ما رندرش بکن. شما وقتی رندر میکنی هم نماش خوشگل‌تر میشه، هم نسبت به رطوبت مقاوم‌تر میشه. ادامه‌ش هم میگم حالا خاصی میتونه لندسکیپینگ یه مقدار اصلاح بکنی، زمینتو بشکنی به صورت حالا پله‌ای که اگه داستان‌های رطوبت و مویسچری که از کنار ساختمونم میاد یه مقدار شدتش بره پایین. در مورد این نکته آخری که گفتی، الان تو همین کوچه ما اغلب خونه‌ها می‌بینیم شیب زیادی دارن و همشون تقریبا نگاه می‌کنی همه اینا ریتینینگ وال دارن و شیب زیاد دارن. خب بحث پور سرفسنج کدوم سمت اینا بیشتر مطرحه؟ و الان مثلا اون پشت نگاه بکن، ببین از قسمت نمای پشت به جلو شیب داره. پس شما دقیقاً آبی که از حیات همسایه پشتت میاد دقیقاً تو دیوار پشت خونه شما جمع میشه. پس مهمترین قسمت کنترل کردن اونجاست. دیگه این باز یه شیب داره سمت چپ به سمت راست. دوباره من اون سمت چپیه رو پررنگ‌تر میگیرن تا این سمت راسته. نگاه بکنی چمنا این کاملا سالم، اون قسمت باز این مثل از چمنا مردن و این نشون میده که اونجا آب جمع میکنه. یعنی ما به طور قانون کلی بخوام بگیم باید هدایت آب‌های سطحی رو از قسمت بالایی به سایدهای خونه منتقل کنیم و یه زهکشی مناسب داشته باشیم و یه کالکشن خوبم داشته باشین. نمیتونی بیای تو خیابون خالیش بکنی.